هیچ کس فکرش رو نمی کرد روزی برسه که عشقهای افسانه‌ای دنیای سینمای ترکیه، اونهایی که جلوی دوربین مثل رؤیا بودن، پشت دوربین به کابوس تبدیل بشن. ما عاشق فیلم‌هایی بودیم که با چهره‌های آشنا، با عشقهای بزرگ و لبخندهای دروغین تموم می شدن. اما پشت اون لبخندها چقدر اشک و سکوت پنهان شده بود. سلام بزرگواران و درود خدمت خانواده کانال سلام فیلم. امروز قراره بریم سراغ 5 تا از جنجالی ترین طلاق‌های سالهای اخیر ترکیه. آدم‌هایی که جلوی دوربین با هم عاشق شدن اما پشتش از هم بریدن. ماجرایی واقعی از عشق، شهرت، فساد و سقوط. قبل تماشای ادامه ویدیو خدمت شما عرض کنم که اگه تا هنوز کانال سلام فیلم رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و به جمع خانواده سلام فیلم جوین بدین، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. اولین شخص توبا بویوکوستون، زنی که زیباییش جهانی بود اما قلبش تنها موند. بازیگر سریال آسی و سریال جسور و زیبا یعنی توبا همیشه برای مردم ترکیه نماد وقار و ظرافت بود. وقتی با انور سایلاک ازدواج کرد همه گفتن اینا دیگه تا آخر با هم میمونن. دو بازیگر، دو قلب هنرمند، چه ترکیب رویایی. اما واقعیت خیلی زود خودش رو نشون داد. میدونی چی دردناکتر از شکست عشقه؟ وقتی دو نفر عاشقن اما زبان هم رو نمیفهمن. توبا و انور سالها تلاش کردن رابطهشون رو نجات بدن، اما شهرت، فشار رسانه و اختلاف سلیقه کاری کرد که دیگه نتونستن ادامه بدن. در سال 2017 خبر طلاقشون مثل بمب توی رسانه ها ترکید. توبا سکوت کرد، فقط یه جمله گفت: گاهی برای آرامش بچه هام باید از جنگیدن دست بکشم. اون جمله همه چیز رو گفت. یه مادر، 2 تا فرزند و دنیایی از سکوت. اما توبا فقط از همسرش جدا نشد، از دنیایی که براش ساخته بودن جدا شد و دوباره خودش رو از نو ساخت. امروز توبا یه زن قوی تره، مستقل تره و دیگه دنبال تعریف شدن با عشق نیست. دمت اوزدمیر، ازدواجی که حتی 1 سال هم دوام نیاورد. دمت اوزدمیر که اخیراً مشغول بازی در سریال اشرف رویا هست، سریالی که یکی از پر سر و صدا ترین سریال های اخیر ترکیه بوده. اون همیشه لبخند میزنه، لبخند خاصش رو همه طرفداران میدونن، همونی که تو سریال پرنده سحرخیز میلیون ها نفر رو عاشق خودش کرد. اما اون لبخند یه راز داشت، رازی به اسم درد. دمت با اوزهان کوچ، خواننده و بازیگر معروف ترکیه‌ای ازدواج کرد. مراسمی مجلل پر از نور و عشق، اما فقط روی کاغذ. چیزی که مردم نمیدیدن اختلاف نظرها و سردی‌هایی بود که از همون روزهای اول شروع شد. تقریباً 8 الی 9 ماه بعد دمت با چشمهای خسته و بیرمق جلوی خبرنگارها ظاهر شد و گفت: ما تصمیم گرفتیم محترمانه جدا شیم، همین، نه جنجال نه دروغ. اما پشت اون جمله کوتاه دنیایی از سکوت بود. دوستای نزدیکش گفتن دمت توی اون ماها به افسردگی هم رسیده بود، چون تمام تلاشش برای ساختن یه زندگی واقعی شکست خورده بود. دمت بعدها توی مصاحبه گفت وقتی عشقی تموم میشه لزوما کسی مقصر نیست، فقط مسیرها جدا میشن. اما اون لبخندش، همون لبخندی که میلیون ها نفر رو عاشقش کرده بود، بعد از اون دیگه مثل قبل نشد. اوزجان دنیز، مردی که عشقش به قصه غم انگیز تبدیل شد. اوزجان دنیز برای مردم ترکیه فقط یه بازیگر نیست، اون یه صداست، یه احساسه،
یه هنرمند که با ترانه‌هاش اشک خیلی ها رو در آورده، اما ازدواج خودش به یه تراژدی تبدیل شد. اون تا الان 3 بار ازدواج کرده. ازدواج دومش با فیزا آکتان اولش مثل یه قصه عاشقانه بود، ولی خیلی زود اختلاف‌ها سایش رو روی اون رابطه انداخت. اوزجان همیشه درگیر کار، کنسرت، پروژه ها و غیره بود و فیزا زنی تنها که دنبال توجه بود. نتیجه چی شد؟ طلاقی پر از درگیری و حرف و حدیث، دادگاه، حضانت فرزند، اتهام و رسانه هایی که هر روز با تیترهای دروغ آتیش میریختن روی زخمش. اما اوزجان سکوت کرد. اون گفت من یاد گرفتم عشق رو فریاد نزنم، چون وقتی تموم میشه سکوتش سنگین تره. امروز اوزجان دنیز هنوزم با صداش به عشق ایمان داره و در حال حاضر با یک ایرانی به اسم سمر دادگر ازدواج کرده. ابروگوندش یا ابروگوندش، زنی که درخشش صداش هم نتونست سکوت قلبش رو پر کنه. ابرو رو همه میشناسن، صداش، نفسش، اون غم عمیق توی چشماش. اما کمتر کسی میدونست پشت اون ظاهر جذاب چه زندگی پرآشوبی داره. ازدواج 4مش با رضا ضراب، تاجر ایرانی الاصل، یکی از جنجالی ترین ازدواجهای ترکیه بود. یه خواننده بزرگ و یه تاجر ثروتمند و زندگی پر از راز، تا اینکه ناگهان همه چیز فرو ریخت. پرونده های مالی، اتهامات بین المللی و نگاه های سنگین مردم، به خصوص به شوهر ایرانیش. ابرو تو سکوت نگاه میکرد، زنی که نمیدونست باید عشقش رو نجات بده یا خودش رو. وقتی بالاخره از رضا ضراب جدا شد گفت هیچ صدایی، حتی صدای من، نمیتونه حقیقت رو پنهان کنه. اون تصمیم گرفت روی پای خودش بایسته و با دخترش زندگی جدیدی ساخت. و هر بار که روی صحنه میرفت اون غم قدیمی هنوز توی صدای گرمش میلرزید. یه لرزش از جنس تجربه و رهایی. محسن قرمزی گل یا همون گل قرمزی، مردی که از عشق تا درد رو با صداش فریاد زد. محسن همیشه مرد احساس بود، از اونایی که با یه آهنگ دلت رو میلرزونه. اما زندگی خودش ترکیبی بود از موسیقی و عشق. ازدواجش با اج بینا، زنی که سالها عاشقش بود، اولش پر از عشق و لبخند بود، اما دنیا همیشه اونطوری که ما میخوایم پیش نمیره. مشغله زیاد، اختلافهای درونی و در نهایت سردی رابطه باعث شد اونها از هم جدا بشن. وقتی خبر طلاق محسن منتشر شد هواداراش شوکه شدن، اما اون با آرامش گفت بعضی جدایی ها ادامه عشقن، فقط در سکوت. اون هنوز به عشق ایمان داره، اما یاد گرفته عشق همیشه یعنی با هم موندن نیست، گاهی یعنی رها کردن با احترام. واقعا این جمله عمیقیه. اون یاد گرفته عشق همیشه یعنی با هم موندن نیست، گاهی یعنی رها کردن با احترام. و حالا یه سوال از شما، به نظرت چی باعث میشه آدمایی که دنیا عاشقشونه نتونن با کسی که دوستش دارن بمونن؟ آیا شهرت باعث میشه عشق واقعی از بین بره، یا این فقط یه بهونه است برای دنیایی که دیگه حوصله عشق واقعی رو نداره؟ اگه تا اینجا اومدی بدون که تو از اون آدمایی هستی که دنبال فهمیدن عمق ماجرا هستن، نه فقط ظاهرشون. پس قبل از رفتن یه کار کوچیک کن، این ویدیو رو لایک کن، کامنت بذار و بنویس به نظرت کدوم یکی از این داستان‌ها دردناکتر بودن. و اگه تا هنوز سابسکرایب نکردی همین الان انجامش بده، چون هر بار با یک ویدیوی جدید و جذاب در خدمت شما بزرگواران هستیم. یکی از ویدیوهای بعدی هم که بهت پیشنهاد میشه رو تماشا کن تا اطلاعات جدید و مفیدی بهت اضافه بشه.